یکی از عروسی ها در روستای درکو بود، آخر جزیره نزدیک باسعیدو، 100 کیلومتر از قشم اون طرفتر. وقتی رفتیم تو جلسه، عزیزی به من یادداشت داد، جمعیت 200,000 نفر جوان آمده بود، یک محوطه بازی، بالا هم همه تپه بود، خواهرها تو تاریکی نشسته بودن، نظاره‌گر مراسم بود و در این امر خدایی و جلسه ربانی شرکت کرده بودم. یادداشت نوشته بود فلانی در دعاها دعا بکن تا خداوند زمین را زیر پای ما آرام قرار بده، زمین رو آرام بکنه. چه چیزهایی سبب میشه که خداوند دوباره زمین را زیر پای ما به حالت اولی بر بگرداند و آرام بگرداند. ما احساس ناامنی میکنیم، احساس اضطراب و پریشانی میکنیم، حتی در خواب زلزله میبینیم، خواب ما هم آرامش نیست. و جعلنا نومکم سباتا، خواب ما دیگر ثبات نیست. چه عواملی سبب میشود که دوباره خدا زمین رو آرام بکنه؟ 700 تا پس زلزله. ولی باور نمیکنه اون 2-3 هزار جوانی که تو عروسی یک پسر یتیم آمده بودند، هر 2-3 هزار نفر تو چهره هاشون که نگاه میکردی میخوندی که اینا از خونه که حرکت کردن به قصد توبه آمدن، که تو جلسه توبه بکنن، آمدن تو عروسی در آخر زمان توبه میکنن. مردم با یک وانت ثواب میرن تو عروسی غیر اسلامی توسط یک مسلمان برگزار میشه، وانت ثوابشون رو اونجا پیاده میکنن، با یک 10 چرخ و تریلی گناه شب به خانه هاشون بر میگردن، تا صبح همینجور زجر میکشن، ولی خودشون نمیدونن به صرف آزادی و شاد بودن. میگه دعا بکنید تا مردم آمین بگن، این زمین دوباره آرام بشه. ما احساس ناامنی داریم میکنیم، اصلا خوراک خوردن و غذا خوردن به کام ما نمیشود. کنار زن و بچه ما نشستیم، چشم ما به سقف است که پنکه میلرزه، دیوار میاد پایین، چه میشه؟ خوابیدیم فکر میکنیم که زمین زیر پشتمان میلرزه. یکی از دوستان به من دوباره یادداشت شد، گفت که جناب شیخ، از روزی که زلزله آمده صف نماز صبح که 2 صف بود، 1.5 صف بود، همه پیرمردا بود، الان شده به 15 صف. بچه های کوچکشون هم با خودشون تو نماز صبح میارن. میگفت در مسجد ما از 1.5 صف شده به 15 صف نماز صبح. از ترس این زلزله، این یک برکت زلزله هست. گفتم نمازی که به خاطر ترس از زلزله باشه، این نماز خیلی نماز خطرناکیه، نمیشه روی این نماز حساب کرد. نمازی که از ترس زلزله باشه، دوباره زلزله تمام شد، دوباره نماز تمام میشود. نماز باید عشق به خدا باشد، انسان لذت ببرد. ارحنا بها یا بلال، نه ارحنا منها. ما رو راحت بساز با نماز یا بلال، ما را سبک بفرما یا بلال. از آن بگو تا نماز بخونیم، سبک بشیم، آرام بگیریم که این دنیا و مشاغل دنیا ما رو خسته کرده، ما رو پژمرده کرده، ما رو افسرده کرده. نمازی که از ترس زلزله 1 صف به 15 صف برسه، خاتمه خوبی ندارد. امیدوارم که نمازهای ما عاشقانه و جانانه باشد، به ارزش نماز پی برده باشیم و به نماز بریم و نماز بخوانیم. اگر از ترس این و اون باشد فایده ندارد. اما ما همین زلزله هم به فالنین میگیریم. خداوند میخواهد بیداری ایجاد بکند. باور بکنید بعد از زلزله مردم با هم منسجم شدن، متحد شدن، خوب شدن، برای علماشون ارزش قائلن. در یک عروسی 200 هزار نفر جوان بیاد، آیا برکت هست یا نیست؟ پس الحمدلله بالاخره تو مسافرت هایی که ما داریم میبینیم که چقدر دین طلبی و دین خواهی خصوصا در قشر جوان به وجود آمده. دیشب در روستای لمزان بودیم با شیخ هادی پذیرا، واقعا مراسم خوبی بود. دوستان میگفتن شما 4 سال نیامدید لمزان. من که نمیتونم که هر هفته 1 بار بیام. بالاخره چه؟ علمای بزرگی دیگری هستن که باید ازشون دعوت شد، اونها رو کشون به برنامه ها. متاسفانه علمای ما تو عروسی ها خیلی کم میان. عروسی باید در اختیار علما باشد. علما نبض جامعه هستند. مردم رو رها نکنیم که عروسی هر طوری دلشون خواست، عزاداری هر طوری دلشون خواست، شادی هر طوری دلشون خواست.
همراه اونها در همه برنامه هاشون بچرخید. حتی در استودیوم، بهترین استادیوم در عوض درست شده، موزن خیرین عوض شرکت کردن. چه استادیوم خوبی، در کنارش مسجد هست، در کنارش سالن های بدنسازی، مهمان سرا، نمیدونم ضمیر چمن، سالن کشتی، سالن های دیگه، سالن شطرنج من رفتم بازدید کردم. این استادیوم تا مجتمع فرهنگی ورزشی در کنار حوزه علمی قرار گرفته. اینها باید به اونها ارتباط داشته باشند، اینها هم به اونها ارتباط داشته باشند. همه پایگاه های سلامتی هست، یک جا سلامت فکره، یک جا سلامت روحه، یک جا سلامت جسمه و همه به هم مرتبط هستن. هیچ کدومشون نباید در زندگی ما جانبی باشه و در حاشیه باشه. همه ارزشی هستن برای ما.